خورم؟ خورم؟ آره، جلیلون کاملا طبق انتظار و توقعات ماست. هم تنهاست، هم اخلاق و شخصیتشو خیلی خوب میدونیم. از قیافه و تیپ هم که از کسی کم نداره. پسر تحصیل کرده یه کارم پیدا میکنه. اون ظرفیت اینو داره که پیشرفت کنه. اما طبق معیارهای سمینم هست. از خودش خونه ای نداره. خانوادش هم اصلا نمیدونیم کیان. خانوادش که از رفتار و تربیتش کاملا مشخصه. میمونه حرف خونه زندگی. ما هرچی داریم برای سمینه دیگه. اما سمین راضی میشه؟ و با این خورم کی میخواد حرف بزنه؟ آره، به اینش باید فکر کنیم دیگه. باید در مورد این فکر کنیم. اما شما از خورم خوشتون میاد؟